سلام علیکم، حالتون چطوره؟ توی این ویدیو میخوام دقیق و با جزئیات هزینه‌های سفر به هرمز، لوکیشنایی که رفتیم و همه کاری که کردیم و بهتون بگم. پس اگر قصد سفر به هرمز رو دارین، این ویدیو خیلی کمکتون میکنه برای برنامه‌ریزی سفر و هزینه‌هایی که قرار در نظر بگیرید. اگرم فعلا قصد سفر ندارین، فقط میتونید از ویدیو، جاهای دیدنیش و قشنگی هرمز لذت ببرید. شروع و پایان سفر ما از شیراز بود. به دلیل کمبود وقتی که داشتیم تصمیم گرفتیم با اتوبوس بریم تا رفت و برگشت رو توی راه بخوابیم. بلیط اتوبوس شیراز تا بندرعباس نفری 211,000 تومان. وقتی رسیدید بندرعباس باید یه راست برید اسکله شهید حقانی. به خاطر اینکه اتوبوس ما خیلی تند رفت، متاسفانه محاسباتی که کرده بودیم اشتباه از آب در اومد و به جای 6 صبح 4 صبح رسیدیم. خب چیکار کردیم؟ کولامون رو گذاشتیم زیر سرمون و 2 ساعت فیکس خوابیدیم. اولین حرکت به سمت هرمز ساعت 6:30 صبحه، ولی شما قبل از سفر حتما زنگ بزنید به اسکله و مطمئن شید از ساعت حرکت. وارد اسکله که شدید میرید سالن قشم تا بتونید برای هرمز یا قشم بلیط اتوبوس دریایی بخرید. هزینه بلیط نفری 105,000 تومانه که خودتون میان از این دستگاه خرید میکنید. یه نسکافه زدیم تا موقع حرکتمون بشه، بعدم رفتیم سمت اسکله. بلیطامون رو تحویل دادیم و رفتیم سوار بشیم که دیدیم بله دارم بار میوه و سبزیجات میبرم برای جزیره. خیلی جالب بود به نظر. خوشمندیم که رعایت سلیمانی و سلامت خود و دیگران به توصیه‌های مهمانداران در طول سفر توجه. وقتی وارد جزیره میشین، اولین صحنه‌ای که باش مواجه میشید خانمایی هستن که دارن لباس میفروشن، سوغاتی، صنایع دستی. من ازشون لباس، شال، نقاب و کلاه خریدم که شد 1 تومن. به جزیره شهید پرور هرمز خوش آمدید. برای حمل و نقل توی جزیره میتونید از این موتورای 3 چرخ کرایه کنید که همراه با راننده هست که ساعتی حساب میکنن کرایه‌شو، یا اینکه میتونید موتور کرایه کنید که ساعتی و روزانه بهتون میدن. خودتون حساب کنید با توجه به تعداد افرادی که هستید و اینکه آیا موتور سواری بلد هستید یا نه، یکشو باید کرایه کنید. ما اینجا یه دونه کرایه کردیم تا ما رو برسونه به خونه و موتور اونجا ازشون تحویل بگیریم که کرایه از اینجا تا خونه 50,000 تومان ازمون گرفت. موتور رو کرایه کردیم روزی 1 تومن که در نهایت 2,400 دادیم بهشون. 2 روز و چند ساعت دستمون بود. خونه هم شبی 300 تومن که 2 شب موندیم شد 600 تومن. اول از همه رفتیم دره نمک که واقعا مثل مریخ میمونه وقتی قدم میزنی. وقتی هم که میرسی بهش پر از حس عجیبه، یه آرامش خاصیه. واقعا میگن نمک انرژی منفی رو دفع میکنه، همچین حسی به دست میده اونجا. بعدم رفتیم سمت اقامتگاه ماجرا چند تا عکس بگیریم که اسمشو اگر نمیدونستین قطعا این اقامتگاه رنگی رنگی رو دیدین تا حالا. البته فعلا استفاده نمیشه، کسی اونجا اقامت نداره. لوکیشن بعدی غار نمک که خیلی غار جالبی بود. عمق زیادی نداره ولی خب همون مقداری هم که هست انگاری برف اومده، خیلی بانمکه. چراغ قوامون رو برداشتیم و گفتیم تا آخر غار بریم. رفتیم دیگه دیدیم خیلی ارتفاعش کم شده، نمیشه بری. نمکاش هم دیگه کم شده بود، پس برگشتیم. لوکیشن بعدی که رفتیم دره رنگین کمان بود. واقعا اعجاب انگیز این همه رنگ. اون خانومی که اونجا بود محلی بهمون گفتش که خیلیا که میان اینجا میگن این که چیزی نداره سری برمیگردن، ولی خداییش یکم ذوق داشته باشین وقتی اینجور جاهایی میرید. اینم رنگایی که اونجا خاکا بود زدم رو دستم، ببینید چقدر متنوع. برای اینها رفتیم غذاخوری خاله سکینه که غذا رو خودشون درست میکردن و توی خونهشون میخوردیم. 2 پیازه میگو خوردیم، خیلی خوشمزه بود. اینم ترشی سپستون میگن بهش. روی لوکیشن اگر بزنید غذاخوری خاله سکینه بهتون نشون میده آدرس و یه پرس غذاشون هم غذای دریایی هر مدلی 300,000 تومان بود. بعد ناهارم رفتیم دره مجسمه ها. هوام ابری بود و دریا هم طوفانی شده بود. علت نامگذاری اینجا همینه که سنگ کوه‌ها شبیه مجسمه است که بهش میگن دره مجسمه یا دره تندیس ها. بعد از بیرون اومدن از دره با منوچهر آشنا شدیم که بهم یاد داد کاسه تبتی رو چجوری دست بگیرم و چجوری صداشو در بیارم. بار اولم بود و تجربه خوبی بود. بزن دست قشنگه رو.
بلافاصله از اونجا رفتیم ساحل سرخ، ولی از اونجایی که هم هوا داشت تاریک میشد و هم خیلی باد میومد، دریا طوفانی بود، بیخیال شدیم، گفتیم فردا میایم دوباره اینجا. بهمون گفتن اینجا خانم‌ها نباید سوار موتور شن، به خاطر اینکه گشت اگر بیاد بهشون گیر میده، ولی خب به ما که کسی گیر نداد. توی شهر که رسیدیم دیگه بارون گرفت، ما هم یه کافه خوشگل دیدیم، رفتیم نشستیم اینجا، شامو خوردیم با یه قلیون، شد 500,000 تومان. شام و کوسه سفارش دادیم که به نظرم تجربه جالبی بود، خوشمزه هم بود، من دوست داشتم. بعدش هم که رفتیم خونه خوابیدیم و فردا ادامه ماجرا. مهمترین چیز ضد آفتابه، تا اونجایی که میتونید بمالید وگرنه چند درجه پوستتون تیره میشه. اینجا هم دانشگاه آزاد هرمزه که شاید شما مثل من نمیدونستید دانشگاه آزاد داره، ولی خب خیلی باحال بود، واقعا سورپرایز شدم از دیدنش. هر جای این جزیره رو که شما برید یه ساحل خیلی قشنگ و فوق العاده داره، هر کدومش قشنگی خودشو داره، اما مورد علاقه ترین ساحلش برای من اینجا بود. بسیار دنج بود و مناسب برای آبتنی. دره رنگین کمان رو که یادتونه بهتون نشون دادم. اینجا اومدیم بریم غار رنگین کمان. غار رنگین کمان رو پیدا کردن یکم سخته، چون همین که توی جاده هیچ علامتی نداره که از کدوم سمت باید برین و یه جاده فرعیه، همین که وقتی که میرید یه مسیر خاکی و فرعی رو باید برید، موتور رو یه جا پارک کنید و ربع ساعت حدوداً پیاده روی برید تا دهانه اصلی غار رو پیدا کنید. به خاطر همین بهتر یه راهنمای محلی داشته باشید یا یه نفر که قبلا اونجا رو رفته باشه، به راحتی پیدا نمیشه. اکثر کسایی که میان هرمز از غار رنگین کمان دیدن نمیکنن. دلیلش اینه که یا روی نقشه پیداش نمیکنن، چون مسیر فرعی و پیچیده داره. یه سری هم وقتی میرسن در غار منصرف میشن از بس که این مسیرش سخته، تقریبا باید بخوابی رو زمین رو رد چی از اون زیر، و طولانی. داخلم حسابی گرمه، اصلا خیلی شرایط سختیه، ولی واقعا ارزش دیدن رو داره. بعد از غار که خیلی شرایط سختی داشت، واقعا طاقت فرسا بود، اومدیم اینجا. ویو بسیار زیبا، اینجا ساحل لاک پشت ها، زمان بازدیدش به اندازه‌ای که بخواید یه تعداد عکس بگیرید. بالاخره اومدیم ساحل سرخ. فکر کنم اینجا معروف ترین لوکیشن هرمز باشه. همه کسایی که فیلمی، عکسی، چیزی از هرمز دیدن و تا حالا نیومدن قطعا اینجا رو دیدن. انقدر اینجا همه چیز قرمزه که واقعا عجیبه. کل وسایلاشون دیگه قرمز شده، یعنی امکان نداره شما بیای اینجا لباسات، کفشت، وسایل، دوربین، همه چیز قرمز میشه و وقتی میری بشوریش اونجور هم تمیز نمیشه، خیلی رنگش ماندگاره. اینجا هم سوغاتی میفروشن، لباس میفروشن، صنایع دستی. چیزی که هست لباسی که میفروشن گرونتر از اونجاییه که توی ورودی شهر اول کار بهتون نشون دادم. هر کدوم از آیتما 50 الی 100,000 تومان گرونتره. اینجا 2 مغازه کوچولو هم هست که ساندویچ و نوشیدنی مختلف میفروشن. من هر هزینه‌ای که تا اینجا بهتون دارم میگم هزینه‌ایه که ثابته برای هر کسی که بیاد توی این سفر. یه سری چیزایی که نمیگم و خب قطعاً به چشتونم میاد و حتما خواهید خرید. توی هر لوکیشن نوشیدنی خنک، چون هوا گرمه و آب بدن خیلی رو تبخیر میشه، هی تشنه میشی. اینجا هم رفتم برام طرح حنا زدن روی دستم که هزینه‌اش 100,000 تومانه. جالبیش اینه که وقتی میخوام براتون طراحی کنن هر چیزی که در لحظه به ذهنشون برسه روی دستتون میزنن و اینکه هیچ کدوم از طرح‌هاشون مثل هم نیست. امروز هم دوباره منوچهر رو دیدیم با یه تجربه جدید. به هم یاد داد که یه ساز بادی آفریقایی رو بزنم که اسمش اوکاریناه. اینجا هم ساحل نقره‌ای با ماسه‌های براق جذابش. یه خواهشی که ازتون دارم، هر کسی که صدای منو داره میشنوه، بیاین این فرهنگ رو بین خودمون و اطرافیامون جا بندازیم که وقتی یه سفر رفتیم هرمز نخوایم بطری پر کنیم از این خاکای سرخ یا از این ماسه‌های نقره‌ای با خودمون برداریم بیاریم خونه هامون. اگر بیاین جنوب و نانتون موشی نخورید، واقعا اون سفرتون اصلا حساب نکنید. اینجا یه نون محلی درست میکنن که روش هم یه سری خوراکی خاص میریزن که بهش میگن نون توموشی. حالا چیا میریزن؟ این نونو که میان درست میکنن روش ماهیاوه یا سوراخ میریزن، 2 چیزی که شاید اسمشو نشنیده باشین. 2 نوع سسه که با ماهی درست میشه، ماهی خشک که قطعا طعمشو تا حالا نچشیدید. ماهیاوه یه سس قهوه‌ای رنگه، سوراخ یه سس قرمز رنگه. اون سوراخ خاک جزیره هرمز هم توشه، یعنی خاک خوراکیه، توی این سس ازش استفاده میشه.
نونش هم که اینجوری با خمیر درست میکنن. اون یکی خانمم که داره سمبوسه درست میکنه و جذابترین و شاید جدیدترین سمبوسه که بتونید تست کنید سمبوسه کوسه هست. من که خودم عاشق ماهیاوم، ولی اگه شما از بوی ماهی خوشتون نمیاد، هر چیزی که بخواید براتون روش میزنه. تخم مرغ، پنیر یا حتی نوتلا. نهار روز دوم دوباره رفتیم از خاله سکینه 2 پیازه میگو گرفتیم، از بس خوشمزه بود. اما برای شام اومدیم یه رستوران با کلاس که اولش هم با چای ازمون پذیرایی کردن، ولی حیف غذایی که سفارش دادیم. هوس ماهی کرده بودیم و اومدیم تست کنیم. گفتن ماهی اسمش ماهی مقواه آوردن، ولی افتضاح. وقتی تاکید میکنم که از خود محلی غذا بگیریم، برای همین آشپز اصلا نتونسته بود بوی ذوق ماهی رو بگیره. خیلی بو میداد، بدمزه بود، نپخته بود. وقتی که یه تهرانی میاد تو هرمز رستوران باز میکنه، نتیجهش میشه همین. غذای ما که شد 320 تومان. من از معدم عذرخواهی میکنم که همچین غذایی بهش دادم. بریم برای روز سوم. صبح روز سوم خونمون رو تحویل دادیم و خواستیم بریم موزه دکتر نادرعلیان رو بازدید کنیم. کلی کوچه پس کوچه های تنگ و باریک و پشت سر گذاشتیم تا بالاخره موزه رو پیدا کردیم. من خودم خیلی علاقه به بازدید از موزه ندارم خداییش، ولی اینجا فوق‌العاده بود. پر از هنر و اصالت و داستان مردم بود. قشنگ میشد به چشم دید که اینجا چه پروسه و چه مراحلی رو طی کرده تا جزیره هرمز شده الان چیزی که ما میبینیم، چیزی که بهش سفر میکنیم و اینقدر مهمان پذیره. بلیت ورودی این موزه هم نفری 50,000 تومنه. تمام این صنایع دستی که اینجا هستن همگی کار دخترها و خانمای هرمزی هستش. دکتر نادرعلیان بهشون یاد دادن که چجوری نقاشی بکشن، از چه تکنیکایی استفاده کنن تا بتونن خانمای مستقل باشن و توی درآمد به خانوادهشون کمک کنن. این هم یه مهر دستساز کار خود دکتر نادرعلیان که روی شنای ساحل اینجوری طرح خرچنگ و ماهی میندازه. انقدر حس خوبی میده استفاده ازش که دوست دارم دور تا دور جزیره برم رو ساحلش این مهر رو بزنم. آخرین بازدید ما از قلعه پرتغالی ها بود که وقتی رسیدیم دیدیم که تعطیله. پرسیدیم، گفتن که خیلی وقت تعطیله، بازدید نداره. دیگه در زدیم و خواهش کردیم که بذارن ما یه سر بریم داخل رو نگاه کنیم. توی راه برگشت متوجه شدیم که لاستیک موتورمون پنچر شده و بردیمش برای پنچرگیری و توی این مدت منم نشستم توی کافه همون نزدیکی‌ها، نوشیدنی خنک زدم بر بدن تا کارشون تموم شه. قبل از برگشتنمون گفتیم اینجوری فایده نداره، باید بریم پیش خاله سکینه یه ماهی بخوریم که اون ماهی مسخره دیشبو به شوره ببره. خداییش هم خیلی خوشمزه بود. ماهی تونه و واقعا خوب مزه دارش میکنن و مزه واقعی غذای جنوبو میده. قیمتش هم پرسی 300 تومن. متاسفانه هر سفر پایانی داره و من از این بخشش متنفرم. یه سه‌چرخ گرفتیم تا ما رو تا اسکله ببره. همه وسیله رو چیدیم توش و خدافظ خاله سکینه با غذاهای خوشمزه، خدافظ هرمز زیبا، خدافظ همه خاطرات قشنگ. از اینجا تا اسکله هم 50,000 تومان ازمون گرفت. بلیت برگشتم گرفتیم که دوباره همون 105 تومن بود نفری. رفتیم سمت جایگاه و سوار اتوبوس دریایی شدیم که به محض رسیدن بندر عباس با اتوبوس برگردیم به سمت شیراز. هنوز چند ساعتی نگذشته بود از هرمز بیرون اومده بودیم، ولی دل من واقعا براش تنگ شده بود. ما شب رسیدیم شیراز و این سفرمون تمام شد، اما واقعا هیچ جا هرمز نبود. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر سوالی داشتید توی کامنت ها بپرسید، بهتون جواب میدم. با لایک کردن و سابسکرایب کردن منو خوشحال میکنید. تا ویدیوهای بعدی، خدافظ.